بایسته ببین نزنی به یارو. یه هندی دیگه باز کن. هایر کردم سینک. باید اینترویوش چیز کنم. کن مستقیم. ساعتی که ما اینترویوش کنم 3 تا 4 سه شنبه. به خواهرم بگم بیاد 5 دقیقه دیگه میرسیم. خواهرم خیلی یواشه. نه یه دقیقه برم ایناشو بهش بدم بانک برم. آها بانک برم. خیلی این یارو ارزون تر میده فیلره رو. همینه نگرش دارم. فکرم رف اسم انگلیسی رف سینک رم کری سینک رافائل اینا